فکر کنم هر کسی که واقعا حرفه‌ای در کار تاریخ تجربه داشته باشه به این نتیجه میرسه که تاریخ هیچ وقت سیاه‌وسفید نیست. همیشه یه چیز خاکستریه. مجتمع صنایع فولاد واقع در 10 کیلومتری اهواز. چرا این تاریخ اصلا واسه ما جالبه؟ چرا باید بهش اهمیت بدیم؟ به همکاری‌های اقتصادی و فرهنگی. جالبه برای خاطری که ایران امروز نتیجه این دورانه. 200,000 بشکه در روز ما میگیریم. یه پله نزدیکتر شدید به اون عایدات سرشار. هر مؤسسه‌ای رو در ایران میخواین انتخاب کنین. دانشگاه‌های ایران، بانک‌های ایران، وزارتخونه‌های ایران، سازمان برنامه، شرکت نفت ایران، هر کدوم از اینا رو میخوایم انتخاب بکنیم و میخوایم بدونیم خب این مؤسسه چجوری کار میکنه، سیاستاش چیه، نقشش در اقتصاد ایران چیه، نقش جهانیش چیه. خب اینا همش برمیگرده به دوران پهلوی. والا برای اولین نیروگاه ما بیشتر روی منطقه بوشهر خودمون متمرکز کردیم. فرض کنیم بخوایم سیاست خارجی ایران رو بفهمیم که نقش ایران در خلیج فارس چیه، نقش ایران در لبنان چیه، روابط ایران و آمریکا چیه، روابط ایران و روسیه چیه. خب اینا همش دوباره ریشه هاش برمیگرده به همون دوران پهلوی. باید سعی کنیم این تاریخ رو از داخل این دعواها و جنگ‌های سیاسی در بیاریم، یه کمی بی‌طرفانه تر، بدون احساسات، بدون عقده نگاه کنیم. ولی خب کار ساده ای نیست. این ایران امروز، ایران 10 سال پیش، 15 سال پیش نیست. ببینید دیگه الان که دیگه 45 سال گذشته میتونیم کم کم داوری بهتری بکنیم در مورد ایران دهه 50. در سال 1974 ایران تصمیم گرفت که سرمایه‌گذاری بسیار بزرگی بکنه بر نیروی هسته‌ای در ایران و شروع کنه تولید برق از نیروگاه‌های هسته‌ای در ایران. The goal is to have at least 20 big nuclear power plants in operation in 15 years. You know, it's a tremendous task ahead of us. I mean, you know, if you like to call it a miracle, having 20-25 huge nuclear power plants. But as I said, because the decision is made, and His Majesty has made this decision, it's gonna get done. این اصلا خب کلاً ربط داشت به یه سیاستی که شاه داشت نسبت به نفت که هدفش این بودش که اصلا ایران نفت رو به عنوان یه مواد خام صادر نکنه. رادیو تلویزیون ملی ایران، من از کوشک سلطنتی فرودگاه مهرآباد با شما و از این نفت استفاده نکنه برای سوخت داخلی کشور. و خب با وجود این که خب جمعیت ایران هم افزایش داشت، مهم بود که یک منبع‌های جدیدی پیدا بشه برای پر کردن این نیاز برق و در حقیقت این نیازهای داخلی برق کشور. و خب یکی از این راه این پایگاه هسته‌ای بود. پروژه بزرگ نیروگاه بوشهر توسط یک شرکت آلمانی ساخته می شود که مسئولیت تهیه طرح و تأمین سوخت آن را به عهده دارد. The atom may yet be the answer to man's age-long quest for cheap and abundant power. در اون زمان خب تعداد کشورهایی که این توانایی رو داشتن که پایگاه هسته‌ای بسازن و اصلا کل فیول سایکل هسته‌ای رو تولید کنن خیلی محدود بود. تقریباً 5-6 کشور در دنیا بودن، مثل آمریکا شوروی، آلمان، فرانسه، انگلیس، کانادا و ژاپن که یه همچین توانایی رو داشتن و که تمام کشورهای دیگه مجبور بودن از اینها در حقیقت خریدار باشن از نظر این صنعت هسته‌ای. شاه هم خب خواستش این بودش که طبیعتاً این پایگاه‌ها رو از آمریکا بخره، از شرکت‌های بزرگ آمریکایی مثل وستینگ هاوس، و این در حقیقت یک قرارداد خیلی بزرگی قرار بود باشه. تقریباً 8 تا پایگاه هسته‌ای قرار بود در ایران ساخته بشه به اضافه مرکز غنیسازی اورانیوم.
در مرحله اول شاه رفت سراغ آمریکایی‌ها برای تهیه کردن این نیازهای هسته‌ای ایران و یه سری مذاکرات افتتاح شد بین دولت آمریکا و دولت ایران در دوران ریاست جمهوری آقای فورد به ریاست آقای کیسینجر که خب در دولت آقای فورد سمت وزیر خارجه رو حفظ کرده بود. اعضای شورای مشترک بازرگانی ایران و آمریکا دیروز در ملاقاتشان با شاهنشاه آریامهر امکانات توسعه همکاری‌های اقتصادی ایران و آمریکا را با شاهنشاه در میان نهادند. شب گذشته شاهنشاه آریامهر و هنری کیسینجر وزیر امور خارجه ایالات متحده ملاقات و مذاکره کردند. در ملاقات شاهنشاه و کیسینجر همه مسائل بین المللی و آخرین تحولات اقتصادی و سیاسی جهان و همچنین موضوع انرژی مطرح شد. در اون زمان یک کمیسیون اقتصادی ایران و آمریکا هم به وجود آمده بود که از یک طرف ریاستش آقای هوشنگ انصاری داشت به عنوان وزیر اقتصاد ایران و از اون طرف آقای کیسینجر به عنوان وزیر خارجه آمریکا و خب این موضوع هسته‌ای هم مطرح میشد در جلسات این کمیسیون روابط اقتصادی ایران و آمریکا. We're hoping that in the light of this progress in our talks with the Secretary of State and the American delegation, از نظر ریزکاری این جریان از طرف ایران مذاکره کننده آقای اکبر اعتماد بود که رئیس سازمان انرژی اتمی ایران بود در اون زمان و مسئول کل امور هسته‌ای کشور بودش. کلاً برنامه شاه این بودش که 8 تا نیروگاه هسته‌ای بسازه در سراسر ایران و به اضافه اون یک پایگاه غنیسازی یورانیوم که اون اورانیومی که لازمه برای این نیروگاه‌ها تهیه بشه از داخل ایران و ایران دیگه وابستگی نداشته باشه به هیچ کشور خارجی برای اون سوخت نیروگاه‌های هسته‌ای. یا انصاری ممکنه فرمایید که در پروتکلی که بین شما و آقای هنری کیسینجر وزیر خارجه امریکا به امضا رسید صحبت از این بود که ایران 8 راکتور اتمی از امریکا می‌خره. آیا این مسئله صحت داره؟ البته در صورتی که نسبت به مسائل اولیه مربوط به توافق‌های در این زمینه به خصوص هیچ مشکلی نباشد و البته در این زمینه با اوامری که مصرف شاهنشاه به طور مؤکد صادر شد موفقیت خیلی زیادی به دست آمد. بعد از اینکه این توافق اصولی از لحاظ نحوه همکاری حاصل بشود در صورتی که شرایط مناسب باشد فکر می‌کنم که موضوع سفارش 8 نیروگاه اتمی به امریکا هم به مرحله عمل وارد بشود. و خب تعداد کشورهایی که همچین توانایی رو داشتن خیلی محدود بود و این اصلا کلاً حساسیت‌های سیاسی خیلی زیادی داشت برای خاطری که خب اون کشوری که بتونه اورانیوم رو غنی‌سازی بکنه میتونه در حقیقت اون مواد اولیه رو تهیه کنه برای یه بمب هسته‌ای. In May 1974, India announced that it had carried out a peaceful nuclear explosion experiment. و خب کشورهای دیگه هم همین مسیر رو عبور کرده بودن مثلا اسرائیل، مثل هندوستان که در همون سال 1974 برای اولین بار یک انفجار هسته‌ای رو انجام داده بودند. And we are firmly committed only to the peaceful uses of atomic energy. و خب یه نگرانی به وجود آمده بود در آمریکا که در حقیقت پشت ذهن شاه یه هدفی هست که ایران رو تبدیل کنه به یک کشوری که توانایی نظامی هسته‌ای داره، نه صرفاً یک کشوری که میخواد برق تولید کنه از نیروگاه‌های هسته‌ای. خبرنگاری موضوع بحث را عوض کرد و از شاهنشاه پرسید وضع موافقتنامه همکاری ایران و آمریکا در زمینه انرژی هسته‌ای چیست؟ شاهنشاه پاسخ فرمودند می‌دانید که ما معاهده منع تولید سلاح‌های اتمی را امضا کردیم. ما از جمله نخستین کشورهایی بودیم که این معاهده را امضا کردیم. ما همیشه به نفع کلیه اقدامات علیه تولید سلاح‌های اتمی رأی دادیم. ما حتی پیشنهاد کردیم منطقه‌ای که در آن زندگی می‌کنیم منطقه غیر اتمی و خالی از سلاح‌های اتمی شود و این سیاست همیشگی ما خواهد بود. خبرنگار به عرض شاهنشاه رسانید که منظور او این بود که گزارش‌هایی می‌گوید ایران قصد خرید نیروگاه‌های اتمی از آمریکا را دارد ولی در این زمینه میبایستی قبلا موافقتنامه‌ای میان دو کشور امضا شود. شاهنشاه پاسخ دادند این موضوعات دیگری را به دنبال دارد. چنانچه مشکلات جزئی وجود داشته باشد از میان خواهد رفت.
حقیقتا من مشکلی را در میان نمی‌بینم. اگر منظور شما این است که بعدها این موضوع پیش می‌آید که ما از اورانیوم برای تولید بمب اتمی استفاده خواهیم کرد، باید بدانید این هرگز سیاست ما نیست. و خب اینها به زودی کشف کردن که واقعا یه مخالفت‌های سیاسی هست در آمریکا، مخصوصا در مجلس آمریکا، با دادن یه همچین توانایی از طرف آمریکا به ایران. یه نگرانی بودش که ایران میخواد از این موضوع استفاده کنه که مثل هندوستان بمب اتمی بسازه و این رو داره از آمریکا یه جوری پنهان میکنه. Our position is simple because we have signed the NPT. And you have also made your position quite clear. I think that you will see that in the communique tomorrow. ایرانی ها و به خصوص شاه هم از اون طرف بسیار ناراحت بودن از این مخالفت ها. بحثی که ایران مطرح می‌کرد اینه که خب ایران قرارداد NPT Non-Proliferation Treaty رو در سال 1968 امضا کرده بود و احترام گذاشته بود برای تمام محدودیت‌هایی که این قرارداد بین‌الملل میذاشت رو هر کشوری که میخواد دسترسی پیدا کنه به این صنعت هسته‌ای. و خب ایران قبول کرده بود که کل پایگاه‌ها و سازمان‌های هسته‌ای که بسازه در کشور زیر نظر آژانس بین‌المللی اتمی قرار بگیره و ناظران این آژانس مرتب دیدار کنن و مواظب این باشن که ایران در یه مسیر نظامی نمیره. ولی خب این آمریکایی‌ها رو راضی نمی‌کرد و این خب اون نشونه این بودش که به چه جایی رسیده بود روابط ایران و آمریکا. در زمان نیکسون همه اینجور محدودیت‌ها از بین رفته بود. آمریکا دیگه تصمیم نمی گرفت واسه ایران که چی بخره و چی نخره و چی لازم داره و چی لازم نداره. نیکسون هیچ مخالفتی نداشت که ایران نیروگاه هسته‌ای از آمریکا بخره. در دوران فورد وقتی که نیکسون دیگه از صحنه پاک شده بود، همون محدودیت‌هایی که قبلاً وجود داشت دوباره برگشته بود در رابطه. خلاصه این نتیجه اون تحولاتی بود که در آمریکا شده بود. I do not believe that it is possible to conduct the foreign policy of the United States under these circumstances when the character and credibility of the Secretary of State is at issue. And if it is not cleared up, I will resign. کیسینجر خب در یه موقعیت خیلی سختی قرار گرفته بود، برای خاطری که هر توافقنامه‌ای که آمریکا امضا کنه با ایران باید از طرف کنگره آمریکا تایید بشه. و خب بعد از جریان واترگیت حزب دموکرات در انتخابات اکثریت رو به دست آورده بودن در کنگره. این واقعا اولین بار بود در تاریخ که یک رئیس جمهور از یه حزب هستش و کنگره آمریکا از یه حزب دیگه و در حقیقت در مخالف همدیگه دارن عمل میکنن. و خب این یه محدودیت‌های زیادی میذاشت روی کیسینجر در روابط خارجه، نه فقط در زمینه ایران بلکه در خیلی موارد دیگر. که در همون دورانی که کیسینجر مشغول مذاکرات با ایران بود سر این موضوع هسته‌ای، کنگره تمام کمک‌هایی که آمریکا به ویتنام جنوبی میکرد رو قطع کرده بود با وجود مخالفت شدید آقای کیسینجر به این کار. تا وقتی که نیکسون خودش رئیس جمهور بود، در حقیقت نقش کیسینجر یه نقش دومی بود در این رابطه با ایران. ولی خب از وقتی که نیکسون استعفا داد و آقای فورد به ریاست جمهوری رسید، نقش کیسینجر خیلی پررنگتر میشه. آقای فورد شخصیتی بودش که واقعا هیچ تجربه‌ای نداشت از نظر سیاست خارجی و بعداً فراموش نکنید ایشون هیچ وقت انتخاب نشده بود به عنوان رئیس جمهور. واسه خاطر اینه که آقای کیسینجر با اون شناختی که داشت در آمریکا و با اون محبوبیتی که داشت بین مردم، یه نقش خیلی بزرگتری بازی میکرد در سیاست آمریکا که من فکر میکنم واقعا سابقه نداشت برای یک وزیر خارجه صرفاً در آمریکا. ایشون در حقیقت یه جورایی همردیف رئیس جمهور شده بود در تصمیم گیری در امور خارجی و حتی یه جاهایی من فکر میکنم شاید حتی قدرتش از آقای فورد هم بیشتر بودش. ولی خب در حقیقت تنها مونده بود در صحنه سیاسی آمریکا از نظر اینکه یک دوست بود برای ایران و برای شاه و سعی می‌کرد تا اونجایی که ممکنه اون
قراردادهایی که بسته بودن با شاه در دوران نیکسون و اون توافقهایی که رسیده بود با شاه در دوران نیکسون، اینها رو حفظ کنه و ازشون دفاع بکنه در مقابل انتقادهای شدیدی که داشت میشد از این رابطه از طرف کنگره و از طرف در حقیقت کریتیک های شاه در داخل حزب جمهوری خواه. آقای خلعتبری وزیر امور خارجه و خانومشون و آقای هرمز سفیر امریکا در دربار شاهنشاهی و همسرش و چند تن از شخصیت‌های ایرانی و اعضای سفارت امریکا در تهران در پای پلکان هواپیما آقای کیسینجر رو استقبال کردند. سفر این بار وزیر خارجه امریکا سومین سفری است که آقای کیسینجر به ایران می‌کنند. اما این سفر 3 روز به طول می‌انجامه و وزیر خارجه امریکا بعد از شرفیابی به پیشگاه شاهنشاه آریامهر و انجام مذاکراتی در تهران به اصفهان و شیراز نیز خواهد رفت. وزیر خارجه امریکا یک سفر 3 هفته‌ای رو 2 هفته قبل آغاز کرد. اول به مسکو رفت، بعد به هندوستان و بعد به پاکستان، بنگلادش و امروز از راه کابل به تهران آمد و بعد از ایران نیز عازم بخارست خواهد شد. یک هیئت مطبوعاتی وزیر خارجه امریکا رو همراهی می‌کنه. Secretary, on the Middle East, did you have a considerable discussion with the Shah on this issue, and can you tell us whether there is any fundamental difference in U.S. and Iranian views? I had an extensive discussion with His Imperial Majesty on the Middle East and benefited from his evaluation of the situation. I believe that, as has been the case in the past, our analysis is substantially congruent. در مسیر اون مذاکرات کیسینجر چند تا پیشنهاد مختلف کرد که فکر کرد شاید بتونه از این راه اون مخالفت‌هایی که کنگره داشت در حقیقت عبور کنه. مثلا یک پیشنهادی که برای ایران داشت اینه که عوض اینکه ایران یک مرکز غنیسازی اورانیوم داشته باشه فقط برای نیازهای خودش، یه همچین مرکز بین‌المللی در ایران ساخته بشه که چندین کشور مختلف از همون تشکیلات استفاده کنن برای غنیسازی اورانیوم برای نیروگاه‌های هسته‌ای خودشون و از این صورت با حضور مثلا مأمورین از کشورهای مختلف جلوگیری بشه از اینکه مثلا ایران محرمانه از یه همچین امکاناتی استفاده کنه برای مثلا ذخیره کردن اون مواد اولیه بمب هسته‌ای. هم شاه و هم اعتماد کلاً مخالف بودن با این نظر و با این پیشنهاد. برای خاطر اینکه بحثی که اونا میکردن اینه که چرا ایران، یک کشوری که مثل تمام کشورهای دیگه قرارداد NPT رو امضا کرده و احترام گذاشته برای کل مقررات بین‌الملل، باید باهاش رفتار بشه به عنوان یک کشور در حقیقت درجه 2 یا 3 در دنیا. آمریکا آیا همچین پیشنهادی میده به مثلا آلمان یا به مثلا فرانسه یا متحدین دیگرش که کمک‌های مثلا هسته‌ای از آمریکا دریافت میکنن، یا فقط یه همچین شرط‌هایی هست برای برنامه هسته‌ای ایران؟ Quoi que pour vous ce serait normal, pour l'Allemagne fédérale ce serait normal, pour l'Angleterre ce serait normal, même d'avoir des armements atomiques ou à hydrogène, et pour l'Iran une armée, l'Iran qui n'est pas dans l'OTAN, l'Iran qui n'est pas automatiquement garanti par aucun pays du monde. Pourquoi est-ce que pour l'Iran le simple principe de se défendre ou de défendre ses intérêts devient un problème et que pour les autres c'est tout à fait normal. واسه خاطر این بود که اصلا این اصول این که رفتاری که با ایران بشه مثلا تفاوت داشته باشه با رفتاری که با کشورهای دیگه‌ای که NPT رو امضا کردن، این اصول خیلی برای شاه مهم بود و سر این موضوع دیگه وایساده بود و حاضر نبود با آمریکایی‌ها کنار بیاد. و
بعد از چندین سال مذاکرات ایران و آمریکا نتونستن به توافق برسن سر این موضوع هسته‌ای. ما نمیدونیم دقیقاً چه نقشی اسرائیلیا بازی کردن در این مخالفت آمریکا به این خریدهای هسته‌ای، ولی میتونیم ببینیم که در افکار عمومی آمریکا و در سیاست‌های داخلی آمریکا شخصیت‌هایی که از اسرائیل طرفداری می‌کردن و اصلا موضوع اسرائیل رو مطرح می‌کردن سر این موضوع هسته‌ای هم مخالفت می‌کردن. مثلا یه نمونه‌ای که میتونم بدم اینه که وقتی که ایران قرارداد بسته بود با دانشگاه MIT که هر سال یه تعدادی از کارشناسای ایرانی در MIT دوره ببینن در همین زمینه مهندسی هسته‌ای، یه مخالفت خیلی شدیدی به وجود آمد بین اساتید MIT، دانشجوهای MIT و موضوعی که مطرح میشد در این مخالفت جریان اسرائیل بود و نگرانی که اینها ابراز میکردن اینه که اگر یه ایرانی همچین توانایی رو به دست بیاره و یه روزی یه دولتی در ایران سر کار بیاد که مخالف اسرائیل هستش، این یه خطر بزرگی میتونه باشه برای اسرائیل و برای خاورمیانه. این من فکر میکنم یه نگرانی خیلی بزرگی به وجود آورد در ذهن خیلی از طرفدارهای اسرائیل در آمریکا. به هر صورت اسرائیل تنها قدرت هسته‌ای بود در خاورمیانه، تنها کشوری بود که دسترسی پیدا کرده بود به سلاح هسته‌ای و با وجود اینکه این علنی نبود همه میدونستن و خب فکر میکنم یه نگرانی به وجود آمد که اگر ایران یک کشور مسلمون به هر صورت یه همچین توانایی رو به دست بیاره، شاید یه جور رقابت نظامی در خلیج فارس به وجود بیاد. ولی این چیزا یه چیز افسانی بود، من فکر کنم در افکار عمومی مردم واقعیت نداشت. من فکر نمی کنم ایران هیچ خطری بود واسه اسرائیل، فکرم نمی کنم اسرائیل هیچ خطری به اون صورت بود واسه ایران. اتفاقا منافعشون تا حد زیادی مشترک بود در خاورمیانه، ولی خب مردم اینجوری فکر نمی کنن. حتی یه نمونهش یک کتابیه که در آمریکا چاپ شد در سال 1976 به اسم The Crash of 79، یک داستانی که تعریف میکنه که ایران و عربستان هر دو کشورهای هسته‌ای شدن، دست پیدا کردن به سلاح هسته‌ای و یه جنگ بزرگی در خلیج فارس راه میندازن و اصلا کل دنیا رو نابود میکنن در نتیجه این رقابت بی‌معنی که با هم دیگه داشتن. این یه همچین چیزی توی افکار عمومی وجود داشت که این یک کشوری هست به اسم ایران که یک رهبری داره که یک دیکتاتوره و قیمت نفت و همینجوری داره میره الکی میبره بالا که هی سلاح بخره و خودش رو تبدیل کنه به ابرقدرت دنیا، که خب البته این به هیچ عنوان ربطی نداشت به حقیقت موضوع، ولی خب یه همچین استنباطی به وجود آورده بود. حالا آیا کسی واقعا پشت صحنه میخواست یه همچین تصویری از شاه به وجود بیاره در آمریکا؟ من نمیدونم، ولی 100% از نظر من شکی نیستش که اون کسایی که در حقیقت سمت چپ آمریکا بودن، در حزب دموکرات، در روزنامه‌های مثل واشنگتن پست و نیویورک تایمز، خب طبیعتاً خیلی علاقه‌مند نبودن به ایران و به اون طرز حکومت شاه در ایران و مخالفت شاه با چپ، و خب همون شخصیت‌ها هم بودن که خیلی ازشون طرفدار شدید اسرائیل بودن. آقای دکتر اکبر اعتماد، معاون نخست وزیر و رئیس سازمان انرژی اتمی ایران، ضمن نطقی پیشرفت‌های ایران را در زمینه استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای تشریح کرد و گفت که ایران همچنان به اجرای برنامه‌های هسته‌ای خود ادامه خواهد داد. خلاصه نتیجه این کارها این بودش که خب طبیعتاً شاه تصمیم گرفت که بره به سمت منبع‌های دیگه برای خرید نیازهای هسته‌ای ایران و در نهایت ایران قرارداد امضا کرد با هم آلمان و هم فرانسه برای ساخت نیروگاه‌ها در ایران که فقط یکی از اونها
ساخته شد در ایران، همون نیروگاه بوشهر که هنوز هم در ایران هست، و با فرانسه برای ساخت مرکز غنیسازی اورانیوم که هنوز هم وجود داره در ایران، در نتنز در نزدیکی اصفهان. امروز قدمی دیگری در راه استفاده صلح‌جویانه از انرژی هسته‌ای و توسعه همکاری‌های فنی و صنعتی بین ایران و کشور فرانسه برداشته شد. در پروتکلی که امروز در محل باشگاه نخست وزیری به امضا رسید، از طرف ایران آقای اکبر اعتماد معاون نخست وزیر و رئیس سازمان انرژی هسته ایران و از طرف فرانسه آقای دوست دوئی کاردار سفارت فرانسه قرارداد دو نیروگاه اتمی رو امضا کردند. همزمان با امضای این پروتکل قراردادهایی نیز در زمینه تبادل سوخت و مواد هسته‌ای بین سازمان انرژی اتمی ایران و شرکت فراماتوم فرانسه که رهبری اجرای این طرح را به عهده دارد امضا شد. 10 9 8 7 آقای اعتماد اتفاقا خودش با خیلی افتخار میاد در تلویزیون ملی و اعلام میکنه به مردم که ایران به توافق رسیده با آلمان برای ساخت نیروگاه هسته‌ای در ایران در بوشهر. سلام تماشاگران عزیز. 1 سال و چند روز از صدور فرمان همایونی در مورد ایجاد مرکز انرژی اتمی میگذره. از آقای دکتر اعتماد معاون نخست وزیر تقاضا کردیم که از روز آغاز این کار اداره سازمان انرژی اتمی رو به عهده داشتند در مورد فعالیت‌هایی که در ظرف 1 سال گذشته این سازمان انجام داده برای ما توضیح بدن. آقای دکتر اعتماد خواهش می‌کنم بفرمایید که در ظرف 1 سال گذشته چه برنامه‌هایی اجرا شده و در واقع چه قراردادهایی منعقد شده. عرض کنم که اون چی که بنده میتونم بگم این هست که روزی که فرمان همایونی برای ایجاد سازمان انرژی اتمی صادر شد، یک وظیفه بزرگ ملی در واقع در ایران برای دولت ایجاد شد و اون این بود که طبق اوامر شاهنشاه ما یک دفعه از هیچ واقعا باید این مملکت رو به صف اول فعالیت اتمی جهانی میکشوندیم و این وظیفه بسیار بزرگی بود. اوامری در این مورد به طور اکید صادر شده بود و برنامه‌های بسیار وسیعی رو ترسیم فرموده بودن. این وظیفه خطیر افتخاری برای بنده بود که از روز اول به بنده محول فرمودن و با عنایت خاصی که شاهنشاه در این مورد داشتند و با کمک دولت در هر مورد، بنده فکر میکنم که در سال گذشته موفق شدیم تا اونجایی که ممکن بود اساس این فعالیت وسیع رو بریزیم. بعد از اون چون در زمینه انرژی اتمی حتما مجبور بودیم با کشورهای دیگر همکاری داشته باشیم، یه سری اقدامات لازم بود برای اینکه کشورهای دیگر رو اولا متقاعد بکنیم نسبت به برنامه‌های خودمون و در ثانی ازشون بخوایم که در این برنامه‌ها مشارکت داشته باشن و احیانا از فنی کمکایی که باید بکنن. یک سری اقدامات در این زمینه انجام گرفت و ما با کشورهای صنعتی بزرگ که در واقع تکنولوژی اتمی رو در دست دارن وارد مذاکره شدیم. خوشبختانه همه جا حسن استقبال بود و همه جا موفق شدیم اون چیزی که می‌خواستیم بهشون بقبولونیم و اون چیزی که می‌خواستیم ازشون بگیریم. ببخشید آقای دکتر، با چند کشور قرارداد بستیم و همکاری خواهیم داشت؟ عرض کنم که ما در حال حاضر تقریباً با حدود 10 کشور مشغول مذاکره برای همکاری‌های اتمی هستیم، ولی تا اونجایی که به نتیجه رسیده بنده میتونم براتون برسونم که یک قرارداد همکاری بسیار وسیعی با فرانسه امضا شد در موقعی که شاهنشاه در فرانسه تشریف داشتن. یک قرارداد همکاری بسیار وسیعی با کشور جمهوری آلمان فدرال تهیه شده، تقریباً پرف شده، به زودی امضا خواهد شد و تا به حال بر اون اساس هم اقدام کردیم، عمل کردیم. یک قرارداد همکاری دیگری باز با امریکا حاضر هست، به زودی امضا خواهد شد. بنابراین این سه تا کشور تقریبا اصلی در تکنولوژی هسته‌ای اگر هم قرارداد مربوط امضا نشده ما کارمون رو شروع کردیم. یک اقدام دیگری هم که در جانب این مسئله نیروگاه شده، مسئله توجه به شیرین کردن آب شوره که در دنیا تا به حال از اتم واقعا برای شیرین کردن آب شور استفاده نشده جز در یک مورد خاص در شوروی.
ولی ما الان مشغول هستیم و هم کشورهای بزرگ و هم کمپانی‌های بزرگ رو داریم دور هم جمع می‌کنیم که این تکنولوژی رو واقعا با همکاری ما کم کم به مرحله عمل بکشونیم و من امیدوار هستم که از حتی اولین نیروگاه‌های ایران که در سالهای 81-82 به کار گذاشته خواهند شد تا یه مقداری هم بتونیم آب شیرین بگیریم که البته این آب لازمی زندگی در جنوب ایران هست. مثل اینکه در بوشهر هست اولین منطقه. معلوم نیست، ممکنه بوشهر باشه، ممکنه اطراف بندرعباس باشه یا بین بوشهر و بندرعباس، در هر صورت در کنار خلیج فارس خواهد بود. بله. ما الان محل نیروگاه رو داریم به دقت مطالعه می‌کنیم. مسئله زلزله یک کمی ناراحت کننده هست و داریم واقعا از لحاظ فنی کاملا توجه می‌کنیم که هر نوع اقدام لازم رو انجام بدیم برای اینکه ایجاد نیروگاه‌ها در جنوب ایران تولید ناراحتی نکنه. در غنی کردن یورانیوم هم اقداماتی کردیم که اخبارش اخیراً در مطبوعات منتشر شد. کارخونه بزرگی در فرانسه در دست ساختن هست که 10% سهام کارخانه رو خریدیم و 10% از تولید کارخانه رو خواهیم داشت که قسمتی از برنامه ما رو واقعا نیازش رو تامین میکنه. با کشورهای دیگر مشغول بررسی هستیم. احیانا در امریکا کاری نظیر این خواهیم کرد یا به طرق دیگر در حسرت مسائل غنی کردن رو هم حل خواهیم کرد. مسئله عملیات دیگری که در زمینه سوخت اتمی باید بشه که خیلی وسیع‌تر از یورانیوم و غنی کردنشه که خیلی تکنولوژی بغرنج و پیچیده‌ای رو در بر میگیره، اون رو هم مشغول مطالعه هستیم و این نیت رو داریم در هر صورت و این وظیفه رو داریم که ایران رو از لحاظ دسترسی به سیکل کامل سوخت هسته‌ای از کشورهای دیگر بی‌نیاز بکنیم. آقای دکتر، مثل اینکه اولین نیروگاه اتمی در سال 1981 فعالیت شروع میشه و بهره برداری از اون آغاز میشه. در چه منطقه‌ای خواهد بود این اولین نیروگاه؟ والا برای اولین نیروگاه ما بیشتر روی منطقه بوشهر خودمون متمرکز کردیم. به علت این که بوشهر خیلی به سرعت صنعتی میشه و احتیاج به نیرو داره و از بعضی لحاظ دیگر هم برای ما بهتر بود. منتها منطقه بوشهر که عرض میکنم خود شهر بوشهر نیست و ممکنه در یک شعاع 100 تا 150 کیلومتری از بوشهر باشه. در اون شعاع چند تا محل رو ما در نظر گرفتیم که هنوز تصمیم نهایی نگرفتیم، ولی ممکنه در عرض 2 هفته آینده تصمیم نهایی رو نسبت به محل نیروگاه بگیریم و من فقط میتونم بگم که حتی وسایل اولیه برای شروع کار توی کشتی مشغول نزدیک شدن به بوشهر هست. بنابراین به محضی که تصمیم نسبت محل نیروگاه بگیریم کار شروع خواهد شد. تمام مسائل که فرمودید و برنامه‌ها، یک نکته هست در این مورد و اون نیروی انسانی متخصصه. در مورد تأمین نیروی انسانی چه برنامه‌ای رو در این 1 سال اجرا کردید و چه برنامه‌ای برای سالهای بعد دارید؟ عرض کنم قبلا که اگر در امسال واقعا کاری انجام شده، این به دست عده بسیار کمی از افراد با تخصص بسیار خوب ولی متاسفانه کم ولی با زحمت فوق‌العاده زیاد انجام شده و ما در از این 1 سال فهمیدیم که تا چه حد واقعا احتیاج به نیروی انسانی داریم برای که بتونیم برنامه‌های وسیع آینده رو انجام بدیم و برای اینکه بعداً گرفتار نشیم و بعداً یک سازمان بسیار وسیع و مقتدری از لحاظ فنی داشته باشیم، یه سری برنامه‌های آموزشی شروع کردیم که خودمون واقعاً افراد متخصص رو در مراحل مختلف تربیت بکنیم. الان همین 2 روز پیش قرارداد بزرگ با مدرسه معروف MIT در امریکا امضا کردیم که یه سری درس‌های خاص برای سازمان ما تشکیل بده. نه اینکه افراد رو بفرستیم در دوره‌های اونا خودشون درس بخونی، بلکه دوره‌هایی رو با هم توافق کردیم تشکیل بدن که اون تکنولوژی که ما می‌خوایم برامون درست بکنن، درس بدن و افراد ما رو تربیت بکنن بفرستن. در اونجا سالی در حدود 60 نفر خواهیم فرستاد، هر سمستری 30 نفر. با 5 تا 6 دانشگاه دیگر امریکا همین مذاکره کردیم و این کار رو خواهیم کرد. با انگلستان همین کار رو خواهیم کرد، با فرانسه همین کار رو مشغول مذاکره هستیم و خواهیم کرد و به این ترتیب بنده فکر میکنم شاید تا سالی 200 الی 300 نفر در درجات بالاتر از لیسانس، فوق لیسانس و دکترا تربیت بکنیم در رشته‌های مختلف انرژی اتمی. ولی اون جایی که نیاز واقعا ما بیشتر هست
در درجات پایین‌تر هم هست، مخصوصا تکنیسیان و کارگر ماهر و متخصص برای انواع اقسام فعالیت فنی که خاص انرژی اتمی هست و در جای دیگه تربیت نمیشه و برای اون واقعا به هزاران نفر آدم احتیاج داریم. اون را هم مشغول هستیم. از امسال 30 نفر گرفتیم، هر سالی 60 نفر، هر نیم سال 30 نفر در مرکز تحقیقات تهران داریم تربیت میکنیم. البته شروع کوچکی است ولی میشه بزرگش کرد. با یه سری از مؤسسات خارجی هم مشغول مذاکره هستیم که بیان با همکاری ما یا در ایران مدرسه با هم بسازیم و این تکنیسیان رو تربیت بکنیم، یا اینکه یه قسمتش در ایران تربیت بشه، یه قسمت بعدیش در خارج. در هر صورت یه سری برنامه‌های مختلف با جنبه‌های مختلف باید راه بیفته تا به تدریج نیروی انسانی مورد نیاز تامین بشه و چندین سال هم خواهد گرفت. بسیار هم پرخرج خواهد بود ولی چاره‌ای نداریم. اگر بخوایم تکنولوژی در آخر امر در دست داشته باشیم این کار رو باید بکنیم و بنده واقعاً فکر میکنم تا اونجایی که جوانان ما آگاهی به برنامه‌های ما داشته باشند و مسلما نیت خدمت به مملکت درشون هست، باید بدونن که از این طریق میتونن به یکی از برنامه‌های اصلی و پر اهمیت و پر آینده مملکت کمک بکنن و ما حاضر هستیم تمام امکانات رو در اختیارشون برای تربیت شدن، برای متخصص شدن قرار بدیم. از انجام هزینه باک نداریم، مشروط به این که آمادگی باشه و نتیجه بگیریم و من واقعا دعوت میکنم که همه از این برنامه استفاده کنیم. خیلی متشکرم از این توضیحاتی که دادید. امیدواریم که در اجرای برنامه‌تون موفق باشید تا 2 هفته آیندهم محل اولین نیروگاه اتمی ایران مشخص بشه و ما در خدمتتون باشیم اونجا مطلب تهیه کنیم و فیلم برای بینندگان عزیزم. خیلی ممنون. خیلی متشکرم. و خب این اعلامیه بسیار انعکاس میکنه در آمریکا، مخصوصاً برای آقای کیسینجر که شدیداً شاکی است از این که آلمان ها اون شرایطی که آمریکا حاضر نبود قبول بکنه برای قرارداد با ایران قبول کردن و حالا این قرارداد بسیار با ارزش، یه چیزی نزدیک 8 میلیارد دلار آمریکایی، این پول حالا میرسه به آلمان و نه به آمریکا و به هر صورت یه پرسیدنتی هم به وجود آمده برای کشورهای مثل ایران که میخوان حالا دسترسی پیدا کنن به این توانایی که دیگه اون شرط و شروطی که آمریکا میخواست بذاره برای این کار رو قبول نکنن، که همشون خب در اون زمان میخواستن یه همچین صنعتی رو به وجود بیارن در کشورشون. اینو فراموش نکنین که اصلا کلا در دهه 70 نیروی هسته‌ای و مثلا داشتن یه مثلا نیروگاه هسته‌ای یکی از مثلا نمونه‌های پیشرفت و تمدن بود در دنیا. همون جوری که مثلا در دهه 50 ساختن یه کارخانه فولاد یه همچین معنی داشت واسه یه کشوری که در حال توسعه هست مثل خود ایران، در دهه 70 ساختن یه نیروگاه اتمی که واقعا تعداد کشورهایی که همچین توانا رو داشتن خیلی محدود بود. خلاصه این خیلی مهم بود برای کشورهای مثل ایران که در حال توسعه بودن. در مورد همکاری‌های ایران و فرانسه، در مورد غنی کردن اورانیوم تقاضا می‌کنم توضیح بفرمایید که این همکاری‌ها به چه صورت خواهد؟ در اجرای این همکاری تصمیم گرفته شد که 2 شرکت مختلط بین ایران و فرانسه تأسیس بشه که اولین شرکتش وسیله خواهد بود که ما به اون وسیله مقداری از سهام کارخونه یورودیف در فرانسه رو به دست بیاریم. بر طبق این تصمیم 10% از سهام اون کارخونه متعلق به دولت ایران خواهد بود و احیانا بعدا ممکنه تا 15% افزایش پیدا کنه. عقد این قراردادها برای اولین بار به ایران اجازه داده که در بازار بسیار محدود و با رنج غنی کردن یورانیوم در دنیا پا بگذاره و بدین ترتیب سیاست طویل المدت ایران در زمینه اجرای طرح‌های بزرگ اتمی رو تضمین بکنه. و خلاصه این قراردادهایی که ایران با این کشورهای اروپایی بست در حقیقت مقابل خیلی خشم و ناراحتی آمریکا برقرار شد. خود آقای کیسینجر بسیار ناراحت بود از آلمانیا و فرانسویا که همچین کاری رو کرده بودن، برای خاطری که در حقیقت کلاً زیرا به کار آقای کیسینجر رو زده بودن، نه فقط در رابطه با ایران و بلکه در رابطه با قراردادهای هسته‌ای که آمریکا داشت در حقیقت مذاکرات میکرد با
کشورهای دیگه مثلا کره یا برزیل که مثل ایران هدف داشتن که به نیروی مدنی هسته‌ای برسن. در تمام اسناد آمریکایی اصلا کاملا واضح است که آمریکایی‌ها بسیار شک و تردید داشتن که هدف ایران از این کار چیه. آیا شاه واقعاً میخواد فقط برق تولید کنه در ایران؟ کشوری که این همه منبع نفت و گاز داره واسه چی نیروگاه هسته‌ای میخواد؟ کشوری که اینقدر نفت و گاز ارزون داره برای تولید برق داخلی واسه چی میخواد نیروگاه هسته‌ای بسازه که تقریباً 20 سال طول میکشه تا بسازی با خرج بسیار زیاد؟ خلاصه همیشه یه شکی داشتن که هدف واقعی ایران اینه که سلاح هسته‌ای بسازه و ایران یه کشور یه نیروی نظامی هسته‌ای بشه و خب تا یه حدی هم حق داشتن، برای خاطری که من مطمئنم پشت ذهن شاه این فکر بودش که احتمالش هست که یک روزی ایران خودش رو پیدا کنه مقابل یک دشمنی که سلاح هسته‌ای داره، مثلا عراق فرض کنیم، و ایران باید این توانایی رو داشته باشه که اگر لازم باشه سلاح هسته‌ای خودش هم تولید کنه. ولی خب شاه خودش این رو در حقیقت مطرح میکنه در چند تا از ملاقات مطبوعاتی که میکنه در اون زمان. علنا به خبرنگارها میگه که به نفع ایران نیست که ما یه طرفانه الان در این شرایط بخوایم سلاح هسته‌ای رو وارد کنیم به خاورمیانه، برای خاطری که در حال حاضر ایران یک کشوریه که از نظر توانایی نظامی غیر هسته‌ای قدرتمندتره از کشورهای دیگه که دور و برش هستن و خب اگر همه سلاح هسته‌ای داشته باشن خب در حقیقت این تفاوت از بین میره و همه مساوی میشن یه جوری. اما پیش بینی هم میکرد که خب یه روزی شاید این موقعیت پیش بیاد که ایران مقابل همچین خطری باشه، یه کشوری مثل عراق دسترسی پیدا کنه به سلاح هسته‌ای و خب ایران هم باید این توانایی رو داشته باشه که اگر لازم باشه بتونه از خودش دفاع کنه. ولی همیشه شاه تاکید میکرد که هدف اصلی اون اینه که اصلا کلاً سلاح هسته‌ای وارد خاورمیانه نشه. The last question from Señor Juan Chávez from El Nacional. Juan Chávez del Nacional. Su Majestad, Your Majesty. es incuestionable que Irán tiene capacidad económica para pertenecer al exclusivo club atómico. Undoubtedly, Iran has a sufficient economic capacity to belong to the exclusive nuclear club. Desde esta perspectiva, yo pregunto si Irán estaría dispuesto a promover la desnuclearización del Medio Oriente con la experiencia del Tratado de Tlatelolco logrado a iniciativa de México. The experience of the Tlatelolco Treaty, which has been successful at the initiative of Mexico. Well, first of all, we are En primer lugar, eventually in the capability of being con el tiempo tendremos la posibilidad non-military nuclear power. de ser una potencia nuclear no militar. We have signed agreements for many power stations. Hemos firmado acuerdos para muchísimas estaciones nucleares. But at the same time, we have signed the Non-Proliferation Treaty. Pero al mismo tiempo hemos firmado el Tratado de No Proliferación. And years ago, we have proposed Y hace años propusimos the region of the Middle East, our region, que la región del Medio Oriente, nuestra región, should be declared sea declarada una región desnuclearizada. Obviously for military weapons. Evidentemente no nuclearizada en el sentido de las armas militares.
De manera que nuestra política es exactamente correspondiente a la política adoptada por México y por los países latinoamericanos. ایران خیلی زحمت به خرج داد در سازمان ملل که یک قرارداد به وجود بیاره برای خلع سلاح هسته‌ای در کل خاورمیانه. The absence of a meaningful agreement for the reduction of the level of nuclear weapons cannot justify the production of as many nuclear weapons as possible. و هدف این بودش که روی کشورهای عرب هم یه فشاری بیاره که مثلا در این مسیر نرن، مثلا این کشوری مثل مصر یا مثل عراق، کشورهای بزرگ عرب که اینها در عکس العمل به اون کارهایی که اسرائیلیا کرده بودن یا اون توانایی که اسرائیل پیدا کرده بود اونها هم نرن در این مسیر هسته‌ای. برای خاطری که خب اگر کشورهای عرب هم این تصمیم بگیرن که سلاح هسته‌ای بسازن، نتیجتاً ایران هم مجبوره یه همچین کاری رو بکنه. در نهایت همه میدونستن که معیار قدرت بودن در دنیا توانایی هسته‌ای بود. شما اگه نگاه کنین اون 5 تا کشوری که عضو دائمی شورای امنیت سازمان ملل هستن، انگلیس، فرانسه، آمریکا شوروی و چین، همشون دارای توانایی نظامی هسته‌ای بودن. خلاصه این معیار در حقیقت قدرت بودن در جهان بود در اون زمان و خب اینو خیلی سخته واسه هر کشوری قبول کنه که این در حقیقت یه کلوبی باشه که هیچ وقت نمیتونه عضوش باشه. امسال مسئله انرژی به طور کلی بود و مخصوصاً با اتکا روی انرژی هسته‌ای و مسائلی که مطرح میکنه. البته این کنفرانس بیشتر برای آلمان هست، یک کنفرانس بین‌المللی نیست، ولی امسال هم از چند نفر از امریکا دعوت کرده بودن که نظراتشون بدن و هم از بنده از ایران دعوت کرده بودن که شرکت کنم و نظراتم بدن. دلیل اصلی این کار هم این بود که ایران در زمینه انرژی در دنیا یک نقش خاصی رو بازی میکنه، به این ترتیب که ایران تقریبا تنها کشوری است در دنیا که با داشتن منابع عظیم نفت و گاز و با اینکه بعضی ها فکر میکنن که احیانا ایران در این موقعیت راحت که قرار گرفته شاید لازم نیست در مورد مسائل کلی انرژی به خودش زحمت بده و یک سیاست کلی رو اجرا بکنه که تمام عوامل طویل المدت درش در نظر گرفته شده باشه. به این ترتیب ایران واقعا تنها کشوری است که با در نظر گرفتن یک سیاست مشخص در زمینه انرژی و با آگاهی به این امر که منابع انرژی فعلی ما نباید از دست بره و یک روز متوجه بشیم که این منابع رو از دست دادیم و نزدیک به اتمام رسیده و ما هیچ نوع انرژی برای جایگزین کردن این در دست نداریم. اون وقت اون روز واقعا دیگه برای اینکه که ما بتونیم راه حل‌های تازه پیدا بکنیم دیر خواهد و این البته اساس سیاست کلی است که شاهنشاه مطرح فرمودن در مملکت و الان دولت با قدرت تمام داره اجرا میکنه. این جنبه سیاست ایران و مخصوصا اتکایی که روی استفاده از انرژی هسته‌ای برای 20 تا 40 سال در حال حاضر گذاشته شده یک وضع استثنایی به ایران در دنیا داده که باعث این شد که از ما دعوت کردن که نظرات ایران رو مطرح بکنیم و نشون بدیم به کشورهای غربی مخصوصا که ما نسبت به انرژی چطوری فکر میکنیم، چه نظراتی داریم و چه اقداماتی برای اجرای این سیاست در دست انجام داریم و بنده خوشحالم که این موقعیت به بنده داده شد که خیلی سریع نارسایی‌های سیاست انرژی بعضی کشورهای غربی رو روشن کنم و در ضمن با الهام از سیاست ملی خودمون در زمینه انرژی اتمی، انرژی به طور کلی و انرژی اتمی مخصوصاً به دنیا نشون بدیم که ما نسبت به انرژی چطوری فکر میکنیم و چطوری دولت مجدانه در جهت اجرای سیاست ملی خودمون پافشاری میکنه و چطوری عوامل مختلف رو جمع میکنیم و چطوری با تجهیز این منابع داریم یک سیاست روشن انرژی رو اعمال میکنیم و این مطلبی است که خوب بود گفته بشه و خوب هست که تکرار بشه
برای اینکه فکر میکنم که این موقعیت استثنایی ایران رو نباید بذاریم که کشورها نادیده بگیرن و از کنارش بگذرن. یکی از نشانه‌های موقعیت خوب سیاسی ایران در این زمینه شاید انتخاب جناب عالی به ریاست اجلاس عمومی اجلاس عمومی آژانس بین‌المللی انرژی هسته‌ای در وین بود. آیا این هم میتونه این دلیل باشه و سایر پیشرفت‌هایی که در این زمینه شده؟ بله، بنده فکر میکنم که به طور کلی دنیا الان شروع کرده به شناختن این امر که ایران یک سیاستی در زمینه انرژی داره اجرا میکنه که باور کردنی است، قابل اجراست و عاقلانه است. و این امر رو همونطوری که یادمون هست در 3-4 سال پیش، اون موقعی که ابتدا اصول اصلی این سیاست در ایران اعلام شد، به این جدی نمی گرفتن و فکر میکردن که ایران احیانا موفق نخواهد شد این سیاست رو به اجرا بذاره و یا اینکه این نظرات تابع بعضی عوامل سیاسی روز هست و به اصطلاح اون جنبه طویل المدت درش گذاشته نشد. خوشبختانه گذشت 4 سال اخیر در زمینه اجرای سیاست جدید انرژی ایران نشون داد که نه تنها این سیاست تابع یک وضع خاص در یک زمان خاص در دنیا اعلام نشده، بلکه از یک افق بسیار روشن سیاسی و اقتصادی ریشه میگیره و به اصطلاح راهی است که برای ما باز میکنه برای اینکه در آینده استقلال انرژی ایران رو نگه داریم و بتونیم عوامل لازم رشد اقتصادیمون رو تامین کنیم. به دنبال سفر چند روزه شاهنشاه آریامهر و شهبانوی ایران به مناطق جنوبی کشور، اعلیحضرتین برای بازدید از برنامه‌های عمرانی، صنعتی و رفاهی بوشهر به این شهر تشریف فرما می‌شوند. مردم بوشهر و روستاهای دور و نزدیک این استان در مسیر موکب اعلیحضرتین بهترین و شایسته‌ترین احساسات شاهدوستانه خود را ابراز می‌دارند. شاهنشاه آریامهر و شهبانوی ایران از فرودگاه بوشهر مستقیما به کارگاه نیروگاه اتمی بوشهر که در 20 کیلومتری این شهر قرار دارد تشریف فرما شود. این نیروگاه پدیده‌ای است که به اراده رهبر دوراندیش ملت ایران در جهت تأمین زیربنای رفاهی و صنعتی کشور ایجاد می‌گردد. پروژه بزرگ نیروگاه بوشهر که شامل 2 نیروگاه اتمی هر یک به قدرت 1200 مگاوات است، توسط یک شرکت آلمانی ساخته می شود که مسئولیت تهیه طرح، ساختمان و تأمین سوخت آن را به مدت 10 سال به عهده دارد. در تهیه این طرح از پیشرفته‌ترین اطلاعات فنی و مهندسی استفاده شده و بعضی از مشخصات نیروگاه در نوع خود کم نظیر و یا منحصر به فرد می باشد. ساختمان اصلی دارای 2 جدار ایمنی، یکی فولادی به ضخامت 4 سانتی متر در داخل و دیگری بتونی به ضخامت 2 متر در خارج می باشد. جدار بتونی خارجی به نحوی طراحی شده است که حتی در مقابل برخورد مستقیم یک هواپیمای فانتوم مقاوم خواهد. همچنین این نیروگاه به طریقی طرح‌ریزی گردیده که اگر زلزله‌ای به شدت 7.5 درجه ریشتر در زیر نیروگاه به وقوع بپیوندد، ساختمان آن مقاومت لازم را از لحاظ ایمنی دارا خواهد.